سلام علیکم دوستان گرامی، عزیزان گرانقدر، مولا احمدزی باز هم با کد لغو همراه شماست. دوستان بعضی سوال ها تکراری می باشد، اذیت نبرین، ولی مشکل وجود نداره. هر چقدر تکرار باشه همقدر خوب است، بار بار براتون تکرار می شود. پس در این قسمت سوال ها بیاین که دوباره آغاز کنیم سر یک اکسرسایز نو. شما ببینید که داخل موتر هستین، مثلا بدون 59 کیلومتر بر ساعت است، بالا یک چادر می رسد. Je ne sais pas quelle direction je dois suivre. Je reste sur la voie de droite, réponse A. Ou je me place sur la voie de gauche, réponse B. بعضی وقتها در یک حالت قرار میگیرین که نمیفهمین که به کدام مسیر بروین. پس از شما سوال می شود که je reste sur la voie de droite، آیا به طرف راست قرار میتم یا je me place sur la voie de gauche، طرف چپ بگیرم. پس همیشه از طرف راست سرک استفاده کنین تا که از کدام سوختی و از کدام سرکی که میخواستین برگردین از اینجا استفاده شود. و جواب ای ما درست است. J'utilise l'avertisseur sonore, réponse A. Je ralentis, réponse B. Je dépasse, réponse C. Je reste derrière, réponse D. در این قسمت شما میبینین که یا طفل است یا هر کسی که است سکی میکنه. پس در این حالت میگه ما از چی استفاده کنیم؟ یوتیلیز avertir sonore، آیا بر از او هارن کنیم؟ بی je ralentis، سرعت کم میکنم. سی je dépasse. دی je reste derrière lui، و یا ما در عقب از او میباشم. پس شما فقط سرعت کم میکنین و در عقب از او میمانین تا که به شما سهم درست شود و شما برای خود بروید. معلومات بیشتر شه شما d'habitude طرف راست خوانده میتونید. La consommation d'alcool, ajoutée à celle du cannabis, multiplie le risque d'être responsable d'un accident mortel par 29, réponse A, 9, réponse B, 23, réponse C. باز هم سوال درباره نشه الکل است و نشه مواد مخدر است که به چند برابر خطر اکسیدنت در سرک ها می سازد. A بر 29، C به 9، ببخشین B به 9 و C به 23. پس جواب A ما درست است، یعنی به 29 برابر می سازه کسایی که مثلا الکل استفاده میکنه و یا مواد مخدر استفاده میکنه تا در سرک ها موتر میرانه. En cas d'accident dans un tunnel, il est conseillé d'écouter la station radio de l'exploitant. Oui, réponse A. Non, réponse B. مشوره داده می شود که در صورت اکسیدنت در داخل تونل ها رادیوی اپراتور یا رادیوی اکسپلوتان، رادیوی اپراتور میگن، او را باید گوش کنین. اگر هر حادثه می باشد به شما معلومات می دهد. و جواب A درست است. Les conducteurs qui se mettent le plus en danger sont des femmes, réponse A, des hommes, réponse B. دریورایی که زیادتر در خطر قرار دارد آنها مرد هاستک و یا زن ها. زیادترش مرد هاستک. 75% کی است؟ مردان است که در دریوری میمرد. La mise en danger de la vie d'autrui constitue une contravention, réponse A, un délit, réponse B, peut être avérée suite à certaines infractions routières. Oui, réponse C. Non, réponse D. سوال است که زندگی کسی دیگر را در خطر انداختن شمرده می شود آن کانتروورسیون آن دلی. جواب یک است که این هم یک تخلف است ولی کم است و دلی است که یک بسیار اندازه بالا را میگوید و یک تخلف شدید یا قوی تر را میگوید. پس جواب بی درست است.
på être viré suite certaines infractions routières امکان دارد که بعضی قوانین ترافیکی بالایش اجرا شود. بله. شما معلومات بیشترشان هم میتونید که در این قسمت بخوانید. Je contrôle les niveaux en pente, réponse A, sur terrain plat, réponse B. در این قسمت سوال شده که زمان شما مایات موتر خود را چک میکنین و یا لولش در کدام حالت چک کنین. A آن پونت مطلبش است که موتر در ساحه ناهموار باشه و ساخته قبل یا در یک جای هموار باشد. و جواب B درست است. Il est recommandé d'avoir un gilet haute visibilité. Pour le conducteur uniquement, réponse A. Par place assise, réponse B. De couleur jaune obligatoirement, oui, réponse C. Non, réponse D. باز هم سوال شده درباره ژول ژون و یا واسکت سبز که پوشیده می شود به خاطر دید. میگه فقط A برای دریور مهم است و یا کسی که در پولیش میشیند پر place assise برای او هم مهم است. در جزء دوم گفته شده دکالوگ ژون اوبلیگاتوار. آیا این فرضی است که رنگ ژون یعنی رنگ ژون امی رنگ بटन که شما میبینین اینی رنگ را میگوید امی قسم داشته باشد؟ نه خیر، هر رنگ ما شما میتونیم پیدا کنیم. رنگ ژون می باشد، رنگ اورنج می باشد، رنگ وق می باشد و غیره و غیره. Pour choisir un siège auto adapté à mon enfant, je prends en compte sa taille, oui, réponse A, non, réponse B. Son poids, oui, réponse C, non, réponse D. به خاطر چوکی درست اطفال خود ما اندازه از او را نظر به چی میگیرم؟ سطحی به اندازه بزرگی یا بلندی از او میگیرم. سپوا نظر به اندازه وزن از او میگیرم. پس جوابای A و C درست است. Pour continuer sur la voie principale, j'allume le clignotant gauche immédiatement. Réponse A. Je change de voie dès maintenant. Réponse B. برای از اینکه به سرک و یا به مسیر درست ما شما حرکت داشته باشیم A. j'allume le clignotant gauche immédiatement. اما اشاره چپ خود زودتر روشن میکنم. B. je change de voie immédiatement maintenant. و یا مرای خود امی عاجلیک یا امی سات تبدیل میکنم. پس شما در این قسمت ببینید در جایی که ماوسم است اینجا این سرک بند است. پس ما شما اشاره خود روشن میکنیم و دست چپ این مسیر را میگیریم. Cet usager est un véhicule d'intérêt général prioritaire? Oui. Réponse A. Non. Réponse B. Bénéficie de facilité de passage? Oui. Réponse C. Non. Réponse D. شما کدام دریور را که میبینید و یا کدام موتر که در مقابلتان است یک امبولانس شخصی است. آیا میگه ای از موترهایی است که حق اولیت دارد؟ نه خیر، چون که امبولانس شخصی است. بنفیسیه دی فسیلیتی دی پاساژ برازی باید ما شما سهولت بدیم که گذر کند. بله. شما معلومات بیشتر رو میتونید در این قسمت بخونید. موترهایی که حق اولیت دارد CMU استک، سومق استک، پلیس استک، جاندارموری استک و غیره. La consommation de carburant de ce véhicule est considérée comme faible. Oui, réponse A. Non, réponse B. Le taux d'émission de CO2, dioxyde de carbone, est inscrit sur le certificat d'immatriculation. Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستا سوال 12 گفته شده که مصرف تیل از این موتر کم سنجیده می شود. بله. Le taux d'émission de CO2 est inscrit sur le certificat d'immatriculation. اندازه کربن دی اکسایدش همچنان بالای سرتیفیکه مثال گپ همو کدام
کدام لیسنس که داره یا کدام اسناد که داره بالای از اون نوشته می باشد. بله نوشته می باشد. دوستا همیشه این اتیکت نقشی را که شما میبینین اگر در کاتگوری A, B, C می باشد به معنی ازیست که موترتان کم مصرف میکنه و کم دود میکنه. اگر از خانه A, B, C میگذرد بازو موتر دیگه فکر کنین که خراب می باشد. Je suis témoin d'un accident. Depuis mon téléphone portable, je compose de préférence le 218, réponse A, le 112, réponse B, le 15, réponse C. دوستا سوال شده که شاهد یک حادثه هستم. از تلفن خود شماره چند را زنگ میزنم؟ 218 112 یا 15. پس 112 را زنگ میزنین به خاطر پمپیه یا امو تیم نجات. Je suis ébloui par le soleil. J'utilise le pare-soleil. Oui, réponse A. Non, réponse B. Je ralentis. Oui, réponse C. Non, réponse D. در این قسمت سوال شده که چشمای ما توسط افته و سوزش کرد و یا برد. حالا میگه من پخسوله استفاده میکنم، یعنی پخسوله دوستا اما قسم یک گته واره که بالای سر دریور میباشد او را میگوید. پس همو را استفاده میکنیم. ژغالانتی من سرعت خود کم میکنم و یا خیر بله سرعت را نیز کم میکنید. Le réservoir de liquide lave-glace est unique pour l'avant et l'arrière sur la majorité des voitures. Oui, réponse A. Non, réponse B. Peut être ouvert sans danger. Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستا رزروار د لیکید د لافگلاس امی کدام ذخیره آب شستن شیشک هستک. میگه ای فقط یونیک است، یعنی تنها استک و یعنی یک دانه استک در موتر، در زیادتر موترها به خاطر شستن شیشه های پیش روی پشت سر. بله یک تا می باشه این. پوتت اوور سان دانجی زمانی که میگه سر زیر شما واز میکنین بدون خطر واز میشود. بله همین قسم استک. یه خود لیلیتر نیست که به ما شما خطر ایجاد کند. باز هم شما فکر کنید که داخل یک اتوبوس میشه. J'accélère. Oui, réponse A. Non, réponse B. Je m'insère dans quelques secondes. Réponse C. Immédiatement. Réponse D. دوستا بر شما قبلا گفتم که فکر کنین داخل اتوبوس میشوین و هرگاه که داخل اتوبوس میشوین با وجود که سرعت از 74 است میگم من اکسلراتور بتم. بله اکسلراتور میتین به خاطر که کم از کم در اتوبوس سرعت 80 باید باشد. خب جمنسر ما خدا میگه داخل مسیر میسازم دون کلک سکند یا ایمیدیتما. پس شما عاجلیک نمیتونین، بعد از چند سکند حالت بررسی میکنین و داخل باز مسیرها میشوید. Mon véhicule est équipé d'une boîte automatique. Lorsque je l'immobilise, je place le sélecteur sur la position R, réponse A, N, réponse B, D, réponse C, P, réponse D. دوستا موتر ما میگه گیربکس اتومات استک. زمانی که ما میخوایم که او را ایموبیلیز به معنی ازیست که او را ساکن بسازم، مطلب ای است که یعنی پارک کنیم میشه. پس میگه ما در کدام گیر میندازم میشه؟ آر در ریورس، ان نیتال، دی در حرکت مثلا طرف جلو یا طرف پیش روی میرود، بی که از پارکینگ میشه. پارکینگ به معنی ازی که ایموبیلیز میشه. J'installe mon enfant de 9 ans à l'avant du véhicule, sans raison spécifique. Oui, réponse A. Non, réponse B. Quand la banquette arrière est inutilisable. Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستا گفته شده که طفل 9 ساله خود را ما در پیش روی میشانم بدون کدام دلیل مشخص. نه خیر. زمانی که بانکت arrière inutilisable، زمانی که سیت پشت سر قابل استفاده نباشد. بله.
پس مطلب از این شده که اگر شما دلیل نداشته باشین طفل 9 ساله‌تان را نیز در پیش روی سیت شانده نمیتونین، فقط در سیت پشت سر شانده می شود. زمانی که 10 ساله می شود بعد از او باز شما میتونین که او در سیت پیش روی بشانین. Je vais tout droit à l'intersection. Le feu est vert. Je continue dans ma voie. Réponse A. Je m'arrête immédiatement. Réponse B. J'allume le clignotant droit. Réponse C. دوستا در این قسمت گفته شده که ما میخوایم روبرو مستقیم بروم. پس چراغ ترافیکی هم سبز است. A. Je continue dans ma voie. ما در راه خود ادامه میدهم. B. Je m'arrête immédiatement. ما عاجل یک موتر را توقف میتم. Je allume le clignotant droit. ما اشاره راست روشن میکنم. پس زمانی که شما مستقیم میروید پس کانتینیو بتینن، یعنی روبرو بروید. Ce marquage au sol m'interdit de dépasser. Oui, réponse A. Non, réponse B. کدام مارک که شما در روی سرک میبینین میگه این مرا منع میکند که دیپاس کنم. دیپاس معناش در این سبقت است. پس دوستا این کدام مارک که شما میبینین این خط معنای رزرو میده. رزرو به این معنی است که در اینجا فقط موترهایی که سلوتر را میرود و یا موترهای گرنگ در اینجا را رفته میتوند. پس ما شما را از دیپاس ما منع نمیکند. جواب از این نو درست است. سوال بعدی میرویم. Le voyant bleu signale le fonctionnement des feux de position seule. Réponse A. Des feux de croisement. Réponse B. Des feux de route. Réponse C. Des clignotants. Réponse D. دوستا اشاره آبی زمانی که در سویچبورد ما شما روشن شود چی را نشان میدهد؟ فود پوزیشن نشان میدهد. فود خوازما که است چراغای دیمه میگه. فود غود چراغای فوله میگه. کلینیوتون اشاره را میگوید. پس چراغای فوله با رنگ آبی نشان میدهد در سویچبورد ما شما البته. Je dépasse. Oui, réponse A. Non, réponse B. من میتونم که از این سبقت کنم حالا؟ نه خیر، چرا که یک چارایی است. در چارایی ما شما سبقت کردن جواز نداریم. Je continue tout droit. Oui, réponse A. Non, réponse B. دوستا اینجا گفته شده که من مستقیم میروم. به یاد داشته باشید هر زمانی که شما آن تابلوهای سرخ که میبینین که در بینش منفی نوشته است، این را بیخی همونطور مکانیکی یاد بگیرین که هر جایی که شما این اشاره را دیدین و همراه موتر هستین شما در این سرک داخل شده نمیتونید. پس جواب از این نوس. L'étiquette énergie est obligatoirement affichée lors de l'achat d'un véhicule neuf. Oui, réponse A. Non, réponse B. Indique la consommation de carburant du véhicule. Réponse C. Les émissions de dioxyde de carbone du véhicule. Réponse D. دوستا گفته شده که اتیکت انرژی اما کدام یک تیکت می باشد که در او بر ما شما اندازه قبلا براتون گفتم که مصرف تیل و مصرف و تولید کربن دی نشان میده. پس دوستا او با ما شما کاتگوری میکند اما هر موتر را که ما شما میخریم که از ای گرفته تا ایره. پس او هر موتر جدید که باشه ضروری است که او باید همراهش باشه. یک سوال قبلا هم گذاشته که اگر توجه داشته باشین که ای بود. پس اونمور اتیکت انرژی میگه زمانی که موتر نو میخرین او ضروری است. میگه در او اندیک چی را نشان میدهد؟ کنزومیشن دی کاربون دی ویکل، چقدر تیل مصرف میشود. لیمیشن دی اکسید دی کربن دی ویکل که چقدر دود تولید میکند. Le fait d'avoir un limiteur de vitesse dans mon véhicule me permet d'utiliser un détecteur de radar. Oui, réponse A. Non, réponse B. دوستا در این سوال گفته شده که امی لیمیتر دی ویتس که است، یعنی امو سرعت ما شما را که لیمیت میسازه امی میگه
به ما و شما رادار هم دیتکت و یا معلوم میکند و یا خیر؟ نه، امکان نداره. او خسر به خاطر ویتس است، به خاطر سرعت است. دیگه که رادار چی کار داره؟ Je circule de préférence avec les feux de position seuls. Réponse A. Tout feu éteint. Réponse B. Avec les feux de croisement. Réponse C. Avec les feux de route. Réponse D. دوستا در قسمت سوال شده میگه من ترجیح میدم که مرور عبور کنم در این قسم کوچه. avec le feu de position seul، همراه فوی پوزیسیون یا چراغ های پوزیسیون. تو فوی تا تمام گروپ هایم گل باشد. avec le feu de croisement، avec le feu de route. دوستا زمانی که غو اکلغه می باشد، کوچه روشن می باشد، شما می تونید که همراه فود خوازما شما موترانی کنید. چون کوچه روشن است، گروپ ها را می بینید شما. پس در اینجا شما فقط جواب سی تون درست است. دوستا فکر کنید داخل موتر هستین و در یک ویغاژ یعنی یک گولایی برابر میشین و متوجه شین که از شما چی میخواد، چی سوال میکنه. La force centrifuge pousse vers l'extérieur du virage. Oui, réponse A. Non, réponse B. Varie avec la vitesse. Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستا در قسمت گفتم که سوال متوجه باشین. شما زمانی که در گولایی میرسید، فورس سانتریفیوژ یعنی قوه فرار را میگوید. قوه فرار میگه شما را به طرف بیرون فشار میدهد. بله، همین قسم است. زمانی که شما در گولایی میرسین، وقتی که دور میخورین، شما را طرف بیرون تیله میسازه. و در جزء دوم گفته شده وقی اویک لیویتس، آیا همراه سرعت فرق میکند یا نه، یا ارتباط داره یا خیر؟ بله، زمانی که سرعت زیاد باشد، اما قدر زیادتر شما را تیله میسازد. شما در اکثرا کنین دریوری میکنین و در اینجا زیادتر سوال سر اون لموف. Les angles morts d'un poids lourd sont plus importants que ceux d'une voiture, réponse A, moins importants que ceux d'une voiture, réponse B, les mêmes que ceux d'une voiture, réponse C. دوستا در قسمت سوال شده که انگل موق شما انگل موق موترهای بزرگ، موترهایی که گرنگ است، زیاد مهم است که از موترهای خرد کردن. بی موان پختن که ساک دو voiture کم مهم است که از موترهای خرد کرده و یا لمم که دی اون voiture یا به اندازه برابر است به اندازه موترهای عادی. دوستا موترهای بزرگ است انگل موقش یا مثلا امی کنجای موتر میگه که دم روی پوز پیش روش و آخر پمپر موتر انگل موق میگه. اینا زیاد مهم است از موترهای کلان نسبت به موترهای خرد. با معذرت دوستا که مشکلات تکنیکی پیدا شده که از اینترنت، باز هم به سوال خود ادامه میدیم ما شما. Il n'y a que des passagers adultes. Je verrouille la sécurité enfant. Oui, réponse A. Non, réponse B. J'installe les plus grands sur la place centrale. Réponse C. Sur les côtés. Réponse D. دوستا در قسمت سوال شده میگه که تمام مسافر من جوان است. آیا میگم من امو سیستم سکیوریتی دروازه ها که است امو را بلاک میکنم یعنی که برای اطفال است. ویغوی مانا بلاک کردن سکیوریتی برای اطفال. نه خیر، چرا که اینها کلان است، شما با طفلا کلان ها به او ضرورت ندارن.
در جز دوم گفته شده که ژنستان لپلو گراند sur le place central sur le côté. امو کدام کلانتر که است که او را در بغل میشونه و یا در بین. دوستا اگه در بین بشینه ما شیشه عقب خود دیده نمیتونیم، پس باید در یک بغل بشانیم او را. La distance d'arrêt comprend la distance de freinage, réponse A. La distance parcourue pendant le temps de réaction, réponse B. L'intervalle de sécurité, réponse C. دوستا دیستانس دقیقه یعنی امو فاصله که شما موتر ما توقف میکند، میگه او سنجش میشود یا امو قسم سنجش میشود. لدیستانس د فریناژ امو فاصله که بریک میگیری. لدیستانس پارکورو پاندون لتن د ریاکسیون کدام ساحه که شما در زمان عمل کرد کار میکنین و یا پایتان را میمانین سرش. لانتروال د سکیوریتی و یا امو انتروال و یا امو ساحه امنیتی. پس دیستانس د فریناژ و همراه دیستانس د پارکور پاندون le temps de réaction. Le type de pneumatique doit être identique sur l'ensemble du véhicule. Oui, réponse A. Non, réponse B. Sur un même essieu. Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستان قسمت گفته شده که نوع تایر ما شما یک قسم باشد. باید سغلا انسامبل ویکل یعنی به یک طرف موتر، اگر طرف چپش باشه یک قسم تایر باشد و یا طرف راستش نخیر. سغل میمیسیو در عین اکسل. عین اکسل مطلبش این است که اگر تایر پیش روی یکیش یک قسم می باشه باید مقابلش هم همچنان یک قسم باشه. Le véhicule noir souhaite s'insérer devant moi. Je suis prioritaire, j'accélère. Réponse A. Je ralentis pour le laisser s'insérer dans la file. Réponse B. J'utilise l'avertisseur sonore. Réponse C. دوستان موتر سیاه میخواهد که در داخل مسیر ما داخل شود. A. Je suis priorité, j'accélère. من حق اولیت دارم، من باید اکسلراتور بدم. نخیر. Je ralentis pour laisser s'insérer dans la file. من کم سرعت خود کم میکنم که او در داخل از این مسیر خود درست بسازد و یا داخل شود. j'utilise avertisseur sonore و یا هارن میکنم. پس بر از او اجازه بدیم که داخل لاین و یا داخل مسیر شود. Je maintiens l'allure. Réponse A. Je ralentis. Réponse B. Je serre à droite de ma voie. Réponse C. دوستا در قسمت سوال شده شما میبینید موترهای یا امکان داره که اطفایه باشد یا پمپیه باشد. به هر صورت در این صورت میگم من به سرعت خود ادامه میدهم. بی je ralentis سرعت کم میکنم. je serre à droite de ma voie من طرف راست خود میگیرم. پس بی و سی درست است. Avant de tourner à gauche, je ralentis. Réponse A. Je contrôle la circulation en face et à gauche. Réponse B. L'arrêt est obligatoire. Oui. Réponse C. Non. Réponse D. دوستان به خاطر از اینکه به طرف چپ دور بخورم چی میکنم؟ je ralentis سرعت کم میکنم. زمانی که شما این مثلث سرچپه رو میبینین این با معنی از این نیست که شما توقف کنین، فقط سرعت کم میکنین. je contrôle circulation en face et à gauche مطلب است که موترهای از مقابل و از طرف چپ می کنترل میکنین. l'arrêt obligatoire آیا اینجا توقف کردن فرضی ضروری است؟ نه خیر. Il est préférable de parcourir 2 km en ville à vélo plutôt qu'en voiture lorsque le trafic est fluide. Oui, réponse A. Non, réponse B. Est dense. Oui, réponse C. Non, réponse D. میگه این ترجیح داده می شود که 2 کیلومتر زودتر است در داخل شهر از موتر کرده زمانی که ترافیک و یا ترافیک مطلبش این است که ازدحام کم باشد
بله. اگر ازدحام زیاد باشد هم دانس مانایش زیاد، فلوید مانایش کم. در دو حالت بایسکل ترجیح داده می شود به خاطر 2 کیلومتر که در داخل شهر شما استفاده کنید. Mon permis mentionne l'obligation de porter des lunettes de vue, code 01. En ne les portant pas, j'encours une amende, réponse A, un retrait de 3 points, réponse B, une immobilisation du véhicule, réponse C, une confiscation du véhicule, réponse D. دوستا در این قسمت سوال شده که در همو جواز رانندگی من کد 01 نوشته است به خاطر دید چشمم و یا عینک های. اگر نپوشیده باشم چی جریمه ها دارد؟ اون اماند یک جریمه داره، اون retrait de 3 points 3 پوینت ما رو میگیره، این immobilisation دی ویکول موتر ما را ساکن میسازد، اون confiscation دی ویکول. پس دوستا هر زمانی که شما کد 01 داشته باشه پاک میکنید، اگر نپوشین به شما ای 3 جریمه ها میده. و درباره ایموبیلیزیشن دی ویکل براتون معلومات بدم، زمانی که شما را موترتان ساکن میسازه باز شما دیگه برده نمیتونین، مجبور که دیپنوز موترهای دیپنوز زنگ دین، هم کدام موترها که دیگه موترها را انتقال میده. دیده باشین در پشت موترهایی که مثال موترهای کمیون می باشه پشت سرش به خاطر موترها خاص جور شده که در پشت از موتر میمونین و میبریشن، او را دیپنوز میگن. معلومات بیشترش به شما در این قسمت داده شده. دوستا ببخشین باز هم با مشکلات اینترنتی بعضی اوقات روبرو میشیم. پس میریم به سوال بعدی. Personne n'est présent dans mon angle mort. Je peux descendre de mon véhicule immédiatement. Dans la situation 1, oui, réponse A, non, réponse B. Dans la situation 2, oui, réponse C, non, réponse D. دوستا در قسمت گفته شده که هیچ کس در انگل موغ، البته در پوز موتر ما یا در پوز یا در آخر موتر ما یا در پیشوری موتر ما را انگل موغ میگه کسی وجود ندارد. من میتونم کاجل یک در حالت اول تا شامک شما یک سه میبینین اینجا یک نوشته است و اینجا 2 نوشته است. باید شما قبلا شیشه خود را ترصد کنین ببینین که کسی است و یا خیر. دیدین که کسی نیست شما میتونین تا شوین، مشکل نداره. و در حالت دوم گفته شده که تا میتونین شما اینجا متوجه شین میبینین کسی میایه، امکان داره با خودینت باشه، با پای باشه، به هر صورت. پس اینجا شما عاجل یک تا شده نمیتونین. جوابای درست A و D. Je continue tout droit. Je m'engage immédiatement. Dans la situation 1, oui, réponse A, non, réponse B. Dans la situation 2, oui, réponse C, non, réponse D. دوستا در این قسمت سوال شده در حالت اول میگم من میتونم که عاجل یک به مو راه رفتن خود و یا به مو موترانی خود ادامه بدهم. در حالت اول بله، به خاطر که شما در نیم چهارراهی رسیدین، پس این موتر به ما و شما انتظار میکنه باشه، حق اولت از ما و شماست، باید ما و شما برویم. در حالت دوم شما متوجه شین ببینین با وجود که چراغ سبز است ولی سرکولیسیون بند است، به این معنا که پیشروی موترها توقف کرده، راه بند است، شما نمیتونین که بروین. تا شما صبر میکنین تا که از این قسمت سرک خالی شوه و حرکت کنین. پس جواب دوم و یا حالت دوم نخیر است. En conditions normales, les feux diurnes dispensent de l'utilisation des feux de croisement. Le jour, oui, réponse A, non, réponse B. La nuit, oui, réponse C, non, réponse D. در حالت نرمال گفته شده که فوی دیون کدام گروپایی را میگوید که در موترهای نو است که وقتی که شما موتر روشن میکنین همیشه روشن میباشد، او را فوی دیون میگه. دوستا یکی از که میگه طرف روز به مثل فوی خوازما کار میده، بله، ولی طرف شب کار نمیده.
طرف شو باید خود گروپ های دیمتان استفاده کنین به حساب فوق خوازما یعنی چراغ های دیم. La vitesse est limitée à 30 km/h à hauteur du panneau, réponse A, ou du ralentisseur, réponse B. دوستا در این قسمت گفته شده که سرعت به ما و شما لیمیت شده و یا محدود شده. اتوق یعنی از کدام قسمت؟ دی پانو از خود می پانو را که شما میبینین، این تابلو را میبینین از اینجا شده، یا دو غلانتی ساخت و یا از قسمت از این جمپ، ما شما جمپ برش میگیم نه. پس در هر جایی که شما اشاره را میبینین از امون قسمت امون چیز و یا امون سرعت از امونجا عملی میشود. پس جواب ای ما درست‌تر است. دوستایی بوده که یک اکسرسایز دیگر که امروز ما شما کار کردیم. باز هم انتقادات، سوالات، مشکلات، هر چیزی که داشته باشین در کومنت همراه ما شیر کنین. دیگه برای معلومات بیشتر سایت شما میتونید همراه ما در کومنت بگذارین. انشالله بازترین فرصت به شما رسیدگی میکنیم. دوستا باز تا درس دیگر و خدای مهربان شما را میسپارم. خدا حافظ.